السلام علیکم یار دوستان محترم هواداره کانال، مخصوصا مردم سامانیان. من الحمدلله آب و آبادی میگویم. آب و آبادی میگویند و همینجا حاجی فیض الله خودی رو خدا دولتشون زیاده کند. یک سکواش دیدنده همینجا آب شیرین کسی میخوردنی باشد، اگر مینوشیدنی باشد حتما همینجا بیاد. آب شیرین و گوارا. من امروز روزی 2 است که در همین جمع خیلی آب فواره زده ایستاده است. ماشاءالله ماشاءالله که چنین اکبو برای دهخانه همین گرد و اطراف مثلا برگردی 14 و امیدوار هستم که همین زمینه که چندین سال همین خیلی زایق خواب است و زرد شده ایستاده است، در سال آینده امیدوار هستم که سرسبز و خرم و یک گوشه کنار کشور عزیز ما رو پر محصولات میکنه. هر چی که نباشد بگذار علف باشدم که با گاوای همین گرد اطراف از علف سیر میکنه. خداوند نگهدار باشد. از با خدای داشتن برای مردم شوربا دادن همینجا بهترین. خدا خیرشون قبول گرداند و همین اسکوچی که زدیان همیشه پر آب باشد. خوبی های همین آب برای مردم همین گرد اطراف رسد. دوستان عزیز ما و شما نیز دعاگو باشد نسبت همین ها. خدا نگهشان داره. من نه وقت دویم روز است که هم خیلی آب اومده و باقی سربلند و خانه آباد باشه دوستان عزیز ما.